فصلها أولادي خوشويست أو مريمتي مكاشانة هيكا هستا ايش المترمينال الجنوبي تاني ايش ترمينال الشمالي طبعا كشمالي قلت شست بنت سزارة لتكن تبصي وياي فيها البته تعطي 15,000 بو لو تعطيلات ده يعني كيلو ده ننزل خدك على سمت تو هم میایم ولی ساعت بعد از اون بیایم ايش مكاشانة مسائلكم دانن چیه داره سلامات میداره مسائلكم دانن دمان ایتین برستورانی يعني زور ترافيك خلقي كسوري ليه مسافر زور ليه تعال ماشي كمان ليه راقر طبعا كمك بكام روي این سمت دیگه خونه های قدیمیه درست بافت تاریخی کاشان شروع میشه درسته چند جوانن خانم خیلی میگن اینجا الان خونه است؟ آره این مسئولی ملک شخصیه این کوچه قدیمی چرا زوف کرده باش کوچه قدیمی کیتی بریم های تنباریکا چقدر باریک بودن کوچه قدیم اینجا هنوز خیلی از این خونه ها سکونت دارن الان فکر کنم این دیگه سکونت داره اینی که این بازسازیش کردن خیلی قشنگه الان این خیلی قشنگه یه خودم خراب شده ولی باز اون پایین جایی که اسباب می‌بستن اینجا آخر اسباب بوده اون مستطیلای کوچیک جایی که اسباب خرابشو می‌بستن و اون حالت تاقی یا ضربیش چیزه آخورش بوده که چیزی بخوره درست و سطح کوچه واقعا پایین بوده آسفالت کنم ساخت و ساز و سطح کوچه اومده بالاتر آره هر دفعه که آسفالت میکنن چون اونو بر نمیدارن هی بالاتر و بالاتر میاد این خوشگله اینش نمیدونم چی بوده در این نداره ولی ساختارش عجیبه مسجد بوده چی بوده نمیدونم این چقدر خوشگله این مثل دربه دنبال کجا می‌گردی؟ رستوران موشی با این ماشین مثل که گشتیم آخر تو کوچه بغلی ما پیاده کرد
باش کوچه گیری کوچه باریک کندمونه شما پیدا نکردید ما خونه دارم خواهد زندگی کنم الان چه کاری کردیم اینجا مثلا معمولی انجای خواهید دارد نه ممنون هتل واسه خدمات رستوران خیلی جای قشنگیه این هتل مرشدی؟ آره نمی‌ذارم فیلم بگیری؟ نه شاید رو یه بحث دیگه که باید نباشه دیگه تو برنامه که چیز کنیم صبحونه بخوریم در دو تا خوبه متفاوت داره این مردونه است چون صداش بمتره و این زنونه است واقعا؟ کسی که توی خونه بوده توی قدیم بفهمه پشت در زنه یا مرده اگه مرد باشه باز نمی‌کردن یا پوشیده حجاب کنه این بمتره چقدر جالب در جواب میده. آره دیگه همون دیگه آره وای اینجا خیلی قشنگه زور جوان و خوشه همش رستوران خرابتیم بداخل رستوران کارگاه این چیه؟ رویش سنگ آسیا یه دونه است باید دو تا باشه آره سنگ آسیا با ما هم داریم اونم مثل هاونه آره ما بهش میگیم سرکو ما بهش میگیم سندل اینا می‌بودیم هم بوده خلاص از همه شبیه هم بود بسه همین پرسیدم گفتم ببین فرق داره اینجا هم فکر کنم بازسازی میکنن بیرونش کارگرش داغون اصلی Vamos götüreceğiz o bازسازی بکنم خیش این باد خیلی خوبه نه حذف میکنم چه خوشگله مرشدی آقا درست میرسه مرشدی ما از اونجا اومدیم نه نتونستیم بریم داخل که
آره با این کالسکه کوچه پس کوچه های قدیمی رو میگردن؟ اوانی سری او باید گیرن ظله او باید گیرن احساس کردن استابه یکی خوشیده با یکی فینکیده دا او باید گیرانه دا عالتی بلی هیرسی تا جیر زمینه کی ونيوم ماله بوجه زمینه کن لیو فصله دا ولاتی فینک بکن ولاتی که عنانی او باید فینک بکن چقدر شلوغه این هتل آمریاست؟ هاتینا رستورانی داری اویدیکا آندا پر بود گنجگانیا سوتی کراس Yerleş bulmadı sen. هم رستوران كان ترى تعطيلاتها يعني كزوري ليه لبروي هم يام كرم عاوزنا هذا كمان دوای ئەو هەموو هەڵسوڕانەی